سلام. امروز با یه جلسه از نقاشی رنگ روغن در خدمتتون هستم. جلسات گذشته رنگ شناسی ها رو کار کردیم، پالت رنگمون رو چیدیم و امروز تصمیم داریم که یه کار گل بکشیم. همونطور که میبینید یه کار گل انتخاب کردم، یه کار گل زرده. اول باید شروع کنیم که طراحیش رو بکشیم. من دیگه برای اینکه شما بهترم ببینید و خطوط برجسته باشه با رنگ یه طرح ساده و اجمالی از این کار میزنم. دقت بکنید که خیلی حساس روی مسئله نباشید که حتما باید مو به مو شبیه مدلتون باشه. نه، شما برای اینکه خلاقیت تصویریتون قوی بشه، طراحیتون قوی بشه و اصولا یه نقاشی حرفه‌ای بشید، باید بدونید که حس و حالتون و حرکت هایی که قلمتون میزنه توی کار دخیله. شما در نهایت باید یه کار گلی بزنید که کار دست خودتون باشه. پس اگر روی نقاشی دیگه ای دارید کار میکنید یا عکسی رو گذاشتید که میخواهید در روش نقاشی بکشید، حتما اجازه بدید که خلاقیت خودتون، قلم زدن خودتون توی کار دخیل باشه و اگه تغییراتی هم به وجود اومد هیچ اشکالی نداره. حالا ما از روی اون نقاشی بیس کارو میگیریم، ازش الهام میگیریم، ممکنه جایش رو تغییر بدیم. این یه چیز طبیعیه که ما روی کارمون وقتی پرداخت میکنیم حس و حالمون توی کار دخیل میشه و یه کار به قول معروف کار اورجینال خودمون رو تحویل میدیم. حالا ممکنه که روی نقاشی دیگه هم کار گرفته باشیم، الهام گرفته باشیم، ولی در نهایت اون حس و حال شماست که توی اون تابلو ظاهر میشه و کار به همون زیبایی میشه که شما تصور میکنید و روش کار میکنید. خب همونجور که میبینید یه طرح خیلی اجمالی اسکیسوار از گل میزنم و بعد وارد بشیم اول از بک‌گراند شروع بکنیم که کار انجام دادم. خب توی اینجا حالا جزئیاتی هم هست، اینا رو هم پیاده میکنم. دقت میکنید که ممکنه جای زنی منور باشه. این حساسیت رو بذارید کنار بس و خیلی راحت اجرا بکنید. کاری که اینجا هستش الان نگاه کنید، یه گلیه که باید ما اول یه آستر ازش بزنیم، یه ترنگ داشته باشیم. تکنیکی که الان میخوایم اجرا بکنیم به حال با قلمو داریم کار میکنیم، رنگ روغن. البته بعداً روی کاردک هم اجرا میکنیم، کاردک هم میزنیم روش، ولی چون داریم یه کار رنگ اجرا میکنیم و احتیاج داره که یه مرحله بزنیم خشک بشه و بعد از دوباره روش کار بکنیم، اینه که حتما باید یه آستری زده باشیم و بعد از آستر شروع بکنیم که روش رو پرداخت بکنیم. ممکنه این مرحله یه ترنگ باشه، بعد یه آستر باشه، بعد یکی دوتا روکار باشه، ولی این کاری که الان داریم اینجا اجرا میکنیم چون در نهایت با کاردک هم روش اجرا میکنم و رنگ های ضخیم و برجسته روش قرار خواهد گرفت، توی همون 2 مرحله من این کار رو در میارم. ابتدا بس با رنگ های خیلی ساده نگاه کنید، دقت بکنید توی ترکیب رنگ ها من خیلی رنگ ها رو با هم قاطی نمی کنم که یه ذره گیج نشید و مسیر رو پیدا بکنید. همون رنگ آبی و فتالامو که ور میدارم سفید بهش میزنم. حالا یه مقداری رنگ قهوه‌ای هم که روی قلمون بودش قبلا توی پالتم هست شاید توش استفاده بشه و رنگ آسترم رو شروع میکنم گذاشتن. این خیلی آزاد عمل میکنم. حواستون باشه که توی رنگم مثل همون طراحیمون که خیلی آزاد عمل کردیم اینجا هم خیلی آزاد عمل کنید. قلمون راحت بزنید. سعی کنید میزان روغنی که روی رنگتون میگیرید اونقدری نباشه که خیلی شرژه کنه. البته وقتی که شما دقت کردید من داشتم طراحیشو میزدم رنگ قهوه‌ای رو خیلی رقیق گرفتم به خاطر اینکه مثل یک قلم رفتار بکنه و حالا خشک نشه و بتونم راحت‌ترمو بزنم. ولی وقتی که دارم آستر رو میزنم روش اجرا میکنم باید حواستون باشه که اونقدری روغن نباید توش بره که خیلی دیگه جوهری بشه. نه، باید این حجمی رنگتون داشته باشه که لایه به لایه این رنگ ها که رو هم میاد یواش یواش کارمون یه مقدار برجسته بشه. دقت میکنید رنگ بعدی که من انتخاب میکنم برای کارم سبز ویریدین رو یه مقدار سفید بهش میزنم. وقتی سبز ویریدین رو
سفید بزنید یه سبز خوشگل رو به آبی به ما میده. برای قسمت‌های روشن خیلی مناسبه و الان توی اینجا اگه دقت بکنید توی مدل اصلیمون هم از همین رنگ استفاده کرده. یعنی اون رنگ سبز آبی که اون ته میبینید همین رنگی که با ویریدین ساخته شده، سفید بهش میزنیم و کارو در میاریم. همینجور هم که دقت میکنید رنگو ور میدارم، برجسته ور میدارم، میذارم، خیلی راحت عمل میکنم، قلمو میکشم، جای تیزشو و تو رفتگی ها رو در میارم. همچنان که دارم کار میکنم به مدلم هم نگاه میکنم. یعنی شما مثل قبلا گفتم یه نقاش چه تو طراحی باشه چه تو رنگ روغن باشه، پیوسته باید خوب به مدلش نگاه بکنه. حالا این مدل شما میتونه مدل چاپی مثل الان باشه، یا مثلا طراحی یه مدلی که زنده هستش، توی طبیعت هستید، یک شخصی جلوتون نشسته، یا یک چیدمانی خودتون با گل توی منزلتون انجام دادید و میخواید حالا اونو بکشید. تو این مراحل خیلی راحت باید خوب به مدل نگاه بکنید، ولی بازم گفتم نه اینکه 100% بریم آقا من بخوام عین خودش در بیارم. نه بابا عین خودش چیه؟ نقاشی اصلا اگه حس و حال شما داخلش نره اون نقاشی نمیگن، که میگن چاپ. اینه که سعی بکنید که حس و حالتون هم داخلش باشه. حالا تکنیک‌های مختلفی توی مسئله هست، دعوامون نشه با دوستایی که مثلا فوتورال کارن و هایپر رال کارن. خود منم هایپر رال کار کردم، همه اینا رو تجربه دارم، ولی توی حالا بعد از این همه تجربه که داشتم و برای آموزشی که برای شما در نظر گرفتم، شما همینجور مثل من راحت عمل بکنید، اصلا خودتون رو خسته نکنید عین خودش باشه، تاشا دقیقاً اندازه خودش باشه. نه، خیلی راحت اجرا کنید، تکنیک رو یاد بگیرید، ترکیب کردن رنگ ها رو یاد بگیرید و آروم آروم به سمت جلو برید و کارهای خیلی خوشگل هم میتونید در بیارید. به این روش شما قلم دست خودتون رو پیدا میکنید و قلم زدن رو یاد میگیرید و میتونید خیلی کارهای دیگر رو با حس و حال بکشید. شما وقتی دو تا حرکت قلم درست به جا توی کارتون دیده بشه، همه رو اون قضاوتتون میکنن و میگن به چه تاشای خوشگلی زده، چه حرکتهای قشنگی زده. چه بسا که همون دوتا تاش خوشگلی که شما توی کارتون میزنید و اجرا میکنید از 10 تا ساخت و ساز کردن زیباتر نشون بده. و نمونه کارهای اساتید بزرگم داریم که به این روش کار کردن. نمونه بارزش پینوه که خیلی شلاقی کار میکنه و حرکتهای خیلی خوشگلی اجرا میکنه. شاید یه هایپرال ساعتها طول بکشه که بتونه مثلا یه حرکت رو مثلا میخواد اجرا بکنه مو به مو، ولی اون با یه حرکت خیلی زیبا قشنگ در میاره و زیادم وقت رو نمیگیره و معطل نمیکنه خودش. و نظر من که خیلی کارا قشنگ در میاد به این روش. حالا باید ببینید که به چه روشی شما خودتون بیشتر علاقه‌مند میشید. نگاه کنید توی آموزش رنگ روغنی که انشالله من شروع کردم برای شما، امیدوارم که به دردتون بخوره. تکنیک ها و روش های زیادی وجود داره و این چیزی که الان شما دارید میبینید و من برای شما دارم اجرا میکنم یک کار ساده اجرای با قلمو و بعد با کاردکم اجرا میکنم براتون طبق تجربه که توی کلاس‌های آموزشیم داشتم. حالا اونایی که تازه میخوان شروع بکنن و کار بکنن، این روش زیاد خستشون نمیکنه، خیلی جذابه، کار خیلی سریعتر در میاد براتون، خیلی خوشگلتر میشه و امید به آینده توی نقاش شدن و توی هنرجو بیشتر میکنه و امیدوارم که براتون مفید باشه. دقت کردید که بک‌گراند رو چقدر راحت با 2 تا رنگ همینجور دارم اجرا میکنم. رنگ سبز ویردین برای قسمت‌های روشنم با ترکیب سفید و رنگ آبی فوتالو با ترکیب سفید که وقتی هم که روی بوم رنگ ها رو میذارم این با اون رنگ سبز هم یه مقدار مخلوط میشه و یه بک‌گراند نرم آبی به ما میده که یه مقدار دور هستش. و اینو دقت بکنید کار که تموم نشده، ما فعلا داریم رنگ زیری رو میذاریم. حالا تو این رنگ زیری اگه دقت کردید من زیرش رو هیچ رنگ دیگه ای نزدم، از رنگ سفید شروع کردم که شما تاثیرات رنگی رو کامل ببینید. وقتی که شما دارید آستر میزنید یه جوری دارید غلبه میکنید به سفیدی کاغذ و این خیلی جذابه که شما ببینید که هر تاش قلمی که زده میشه چجوری سفیدی از بین میره
و رنگ ها میان و تاثیرهای خودشون رو روی بوم میذارن. همینجور هم که به سمت پایین میرم نگاه کنید توی تابلوهای قشنگ، حالا اینو یه دانشاییه که در هنگام اجرای کار کپی و کار چیز دیگه متوجه میشید. دقت کنید یه بخش تابلو همیشه روشن‌تره، یه بخش تابلو کنتراست بالاتر، تیره تره و این باعث عمق زیاد تابلوی ما میشه. هر چی که یه قسمت رو تیره تر کنیم، یه قسمت رو روشن تر کنیم و یه مقداری این همپوشانی رنگ ها باشه و رنگ ها با هم محو بشه، یه حجم خوبی فضای پشتمون میگیره و من سعی میکنم این قاعده رو توی کار رعایت بکنم. حالا به خاطر این بخش های پایین تر که میایم، حالا تو کارم که حتما همینجوری هستش، حالا با در نظر گرفتن علمی هم که خودمون داریم یه مقدار تیره تر میکنیم قسمت های پایین تر رو که یه مقدار حجم بک‌گراندمون بیشتر بشه. همین تماشا کردن اینکه من چجور قلم میزنم خیلی دقت بکنید. شما سعی کنید مثل من قلم بزنید، آروم آروم یاد میگیرید که چجور باید حرکت های بالاتر رو حالا تو مراحل بعدم حتما بهتون میگم. نگاه کنید آموزش های رنگ روغنی که من میدم از این به بعد، چون مراحل داره، یه مرحله باید رنگ بذارم خشک بشه، آستر بزنیم و بعد رو اجرا بکنیم. حالا مراحل ساده است، مراحل خیلی پیچیده مثل چهره کشیدن و فیگور کشیدن و کارهای دیگه این شده در آینده خواهیم داشت. اینه که اینا زمان بره. حالا یه نظرسنجی باید از دوستان بکنم که آیا این اجراها رو ما به صورت لایو برگزار بکنیم، چون طبق چیزی که حالا من قبلا هم بچه‌ها دیدن، بچه‌ها مثل که بلاگ نقاشی زیاد دوست ندارن. کسایی که توی کانال من هستن بیشتر دوستن اجرا رو ببینن، آموزش ببینن و لحظه به لحظه با من همراه باشن و کار رو دقیق یاد بگیرن. اینه که یه جاشو تند کنم، یه جاشو حذف کنم، اینا فکر نکنم. حالا اگه دوست داشته باشید فکر کنم اکثرا دوست دارن که مراحل خیلی آروم ببینن و کلا یاد بگیرن که چجوری باید اجرا بشه. حالا باید ببینیم که در آینده اگه دوست داشته باشید به صورت لایو بذاریم دیگه، ادیت نباشه، همون جوری که داریم اجرا میکنیم کار میکنیم با هم صحبت میکنیم، به حال با آزمون و خطایی که توی مسیر میریم کارو در میاریم. به هر حال تو مسیرم حتما مطالب رو دریافت میکنید. اینکه توی کلاس نقاشی میرید چه اتفاقی میفته؟ شما میرید نگاه میکنید، استاد میشینه براتون کار میکنه و اجرا کردن استاده که میبینید شما مطالب رو یاد میگیرید، دریافت میکنید. منم فکر میکنم که اگه آروم اجرا بکنیم و اگه شما با حوصله باشید، با حوصله بشید نگاه بکنید، خیلی براتون مفیدتر خواهد بود. ما هم دیگه درگیر حذف کردن این چیزا نمیشیم، چون هر مرحله رنگ قشنگه. باید همون حرکت نرمال خودشو ببینید که چه اتفاقی میافته وقتی این قلم زده میشه، چه اتفاقی میافته. تو صورت بالا اصلا نشون نمیده این اتفاقا رو. اینه که فکر میکنم که دیگه تو آموزش رنگ روغنمون یه مقداری با حوصله بیشتری باید بشینیم پای کار رو آروم کار بکنیم. خب تو این مرحله دقت کردید که یه مقدار حجم پایین‌تر رو بیشتر کردم. البته تو مرحله بعدی حتما بالاتر میبرم. اینا همه ته رنگه، ما بر اون سفیدی بوممون غلبه میکنیم، رنگمون رو انتخاب میکنیم و بعد رنگ‌های بعدی رو روی کار اجرا میکنیم. البته باید خشک بشه. بعد تکنیکایی هم هستش. نکنید تو اینجا رنگ زرد رو ور میدارم، یه مقداری نارنجی میزنم، یه مقداری رنگم گرم بشه، رنگ زردم، زردی که ورزشم شماره 13 زرد کروممه. تو اینجا با حرکت های قلمو یه مقداری حالت میدم به گلبرگ ها. شما باید دقت داشته باشید که اینجا رو گلبرگ ها باید خوب چرخش ها و پیچش ها رو یه مقدار رعایت بکنید، ولی نترسید از کار، راحت اجرا بکنید. میدونید چیه؟ یه رازی من به شما بگم، همه نقاشا همینطوری هن. میان قلم میزنن، حالا احتیاج به قلم خیلی ریزم نیست، توی این قلم زدنشون اتفاقهای جالبی میفته. مثلا یه جا حرکت و زرد لیموییه که البته اینجا دارید میبینید، دقت داشته باشید هم زرد لیمویی داشته باشید هم زرد کروم، که البته تو اینجا این رنگ ها بیشتر رنگ های کروم. این پالت رنگم رو دارم به شما نشون میدم که حواستون باشه که از چه رنگایی استفاده میکنید. دقت داشتم میگفتم بهتون، دقت بکنید که این نقاش وقتی داره اجرا میکنه یه دفعه توی گلبرگ داره میزنه،
یه اتفاق خوب داخلش میفته، اون اتفاق رو نگه میداره. اگه دقت بکنید میبینید که نقاش دائم داره قلم میزنه. اگه فیلم‌های دیگر هم دیده باشید، یه نقاشه قلم میزنه، یه 100 بار 10 بار یه کار داره اجرا میکنه. چرا؟ چون میخواد در نهایت به اون چیزی که حسش میگه اون قسمت، اون لحظه درسته برسه. لحظه ای که تاش درستی و تو جای مناسبی با رنگ مناسبی میزنه و حسش میگه که خب این لحظه ای که کار تمومه و چقدر کار خوب شد، خودش رضایت پیدا میکنه. پس نگاه کنید، شما انتظار نداشته باشید که یه نقاش یا خودتون یا هر کسی اولین حرکتی که بزنه درست باشه. درست هست، ولی شاید دوست داشته باشه بیشتر کار بکنه تا به اون مطلوبیتی که خودش دوست داره برسه. رنگ این زیر گلم که یه رنگای سبزی هستش، برگای سبزی داره، اون اجرا کردم. اینی که شما باید هی آزمون و خطا بکنید، دستتون راه بیفته، حرکت ها رو یاد بگیرید، مخصوصا توی آستر زدن، چون فضا خیلی آماده تره برای اینکه شما آزمون و خطا بکنید. اینی که فرصت مناسبیه که شما تمرین بکنید. پس توی آستر زدن خیلی راحت حرکت های تند بزنید، اجراهای تند اجرا بکنید، بذارید دستتون روی اون گلبرگ هایی که قراره که شما بکشید عادت بکنه و حرکت ها رو دستتون بیاد که چجوری باید اجرا بکنید. چون که تو مراحل بالاتر اون آزمون کمتر میشه و اون حرکت هایی که میخواید بزنید حرکت های پایانیه و دست به این روش اون مسیر رو پیدا میکنه. خب بریم گل پایینی هم رنگاشو بزنم، اجرا بکنم خیلی راحت. اگه زیر بومم و مثلا یه رنگ قهوه‌ای کرده بودم، الان این لابلای این سفیدا که میموند یه رنگ قهوه‌ای زیرش میگرفت و حالا تو مرحله بعدی من اینا رو به شما میگم که قبل از این که بخواید نقاشیتون شروع بکنید که حالا بسته به کاری که میخواید بزنید باید یه زیر رنگی توش اجرا کرده باشید. خب این گلم اجرا بکنیم و بریم به مراحل پایانی که توی مرحله کارمون تموم بشه. چقدر راحت، نگران نباشید هستم که یه ذره این برون برم بشه. نه، ما میخوایم یه رنگی زیر داشته باشیم که رنگ های اصلی رومون رو مسیر رو مشخص کنیم. دقت کرده بودید تو طراحی اسکیسمون چیکار میکردیم؟ میومدیم مثلا چند تا خط رو میزدیم اشتباه اینور اونور و باهاش قلقگیری میکردیم. در حقیقت یه جور قلقگیری میشد مسیر دیگه. الان که داریم رنگ اجرا میکنیم، مثلا تو کار رنگ روغن که خشک نمیشه، دیر خشک میشه و فرصت تغییر و اصلاح تو کار هست، ما یه مقداری قلقگیری میکنیم، میایم رنگو انتخاب میکنیم، توی آستر میزنیم یه جا اینور اونور، میبینیم که خوشمون میاد، مناسبه مناسب نیست. همینجوری مرحله به مرحله که میریم جلو، مسیر برای ما روشن‌تر میشه، مسیرمون بازتر میشه که داریم چی کار انجام میدیم. الان دقت کرده باشید و بدونید که سخت‌ترین مرحلهش هم اون مرحله‌ای که بوم سفید رو میذاری جلوت، هرچی نگاه میکنی میگی خدای من حالا باید چیکار کنم. خب طراحی باید بشه، با چند تا خط یه مسیر برای خودمون مشخص میکنیم، یه مسیر. خب دیگه الان قراره که گل کشیده بشه، یه طراحی گل توش اجرا شد. بعد یواش یواش بک‌گراندمون رو چیکار کردیم؟ رفتیم به سمت رنگ آبی زدیم، پس قراره بک‌گراند آبی بشه. حالا آبی‌ها توناژهای آبی، وقتی که شما یه رنگ آستر زیر داری از آبی، ذهنت قسمت چپ مغزت شروع میکنه به فعالیت و رنگ‌های بهتر و قشنگتری رو بهت پیشنهاد میده و اون موقع میتونی رنگ‌های دیگر رو توش اجرا بکنی. خب توی مرحله هم که گلومون اجرا کردیم، پس حواستون باشه رنگ مرحله به مرحله میره به اون جزئیات. یه کلیت آستر شروع میکنیم تا به یه جزئیات رو که حالا باید خشک بشه و بعد از خشک شدن شاید دوباره روش اجرا بکنیم. آروم آروم به اون جزئیات نزدیک میشیم. خب همچنین که اینجا هم نوشتم براتون، یه 6 ساعتی طول میکشه که تقریبا این، چون روغنی که من زدم اینقدر خشک میشه. اگه روغنم مثلا خشک و کم زده باشم دیرتر. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. جلسه بعد میبینمتون برای ادامه برنامه.